صل على محمد وآل محمد. آیه 19 هم اینه. خداوند متعال میفرماید افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعمی. اینجا آیه شریفه یک مثالی میزند برای اون کسانی که بینا و آنهایی که کورند. آنهایی که بینایان را اهل علم و عالمان بیان میفرماید که میدانند و کوران رو کسانی که نمیدانند بیان میفرماید. چطوری؟ میفرماید افمن یعلم، آیا اون کسی که میداند آنچه را که نازل شده است به تو از طرف پروردگارت حق است، کسی که این را میداند و علم دارد اونچه که بر تو نازل شده است حق است، کمن هو اعمی، آیا این مثل کور است؟ کور یعنی نمیداند این را. پس آن که میداند و علم دارد بیناست، آن که نمیداند و علم ندارد کور است. به واقع هم همینجوریه. اون کسی که میداند، این دانستن زمینه برای عمل کردنشه، دانستن زمینه برای فهم بیشتره، دانستن زمینه برای ترقیه، زمینه برای تکامله، زمینه برای رشده، زمینه برای فهمشه. خب این همش خوبه، فرق میکنه دیگه، خیلی تفاوت داره. حالا یادم یک حدیثی از امیرالمومنین علیه السلام به مناسبت براتون اشاره کنم، خیلی جالبه، که یک شخصی اومد پیش امیرالمومنین علیه السلام سوال کرد علم بهتر است یا مال؟ بعد حضرت بهش جواب دادن، فرمودن که علم بهتر است به این علت. بعد رفت یکی دوم اومد گفت علم بهتره یا مال؟ حضرت جواب دادن، رفت با علتش هم بیان کردن. نفر سوم تا 10 نفر رفتن آمدن، هر 10 نفر رو امیرالمومنین فرمودن علم بهتر است، علتش هم بیان کردن، یک چیزی که متفاوت با قبلی بود، 10 جهت متفاوت. بعد کسانی که اونجا نشسته بودن گفتن آقا شما 10 جور جواب دادید، 10 جور جواب دادید، تفاوت بین علم و عدم علم، دانستن و ندانستن، علم بهتر است یا ثروت بهتر است، علم بهتر است، شما 10 جور جواب دادید. حضرت فرمودن اگر تا روز قیامت همینجور افراد میرفتن میآمدن و سوال جواب میکردن، تا روز قیامت اگه میآمدن برای هر کدوم یک چیزی میگفتن با یکی قبلی متفاوت، برای هر کدوم، برای فضیلت علم، تا روز قیامت اگه میآمدن. حالا آیه نگاه کنید، آیه 19 میفهمن افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعمی، آیا آن کسی که میداند اونچه که نازل شده است به تو از طرف پروردگارت حق است، آیا اون کسی که میداند حق است، یعنی قرآن بر تو نازل شده و حق است، نبوت توی پیغمبر حق است، تو حق هستی، کمن هو اعمی، مثل اون کسی که کور است و حقایق را نمیبیند. خب آقا کیا میفهمن این مطلب رو؟ آیه شریفه این کلمه آخر رو که اینجا خط سوم نوشته شده، اینو بیشتر دقت کنید، با این خیلی کار داریم، یعنی هم این هفته هم هفته بعدی با این بحث خواهیم داشت. آیه شریفه میفهمن انما یتذکر اولو الالباب، همانا متذکر میشوند کسانی که عاقل هستند. لب یعنی اون عقل خالص، اون عاقلا متوجه میشن. انما یتذکر اولو الالباب، اینجا اهل علم آنهایی که میدانند به بینایان تشبیه شده، آنهایی که میدانند به عاقلان تشبیه شده، آنهایی که میدانند عاقلند و آنهایی که نمیدانند رو از این زمره خارج کرده. آنهایی که میدانند بینا و آنهایی که نمیدانند هم کورند و هم عقل ندارند که واقعیت ها رو متوجه نمیشن، حقایق رو نمیفهمند. ابا صالح ابا صالح ابا صالح یا ابا صالح.